هموطنان، ماه بهمن است، ماه انقلاب و ماه سرنگونی دیکتاتوری شاه و قطعاً سرنگونی دیکتاتوری شیخ هم فرا میرسد. هیچ انقلابی در تاریخ جایگاه خود را از دست نمی‌دهد، ولو هر قدر آن را تحریف یا انکار کنند. مردم ایران اراده کرده اند که انقلابی دیگر را در افق تاریخ ایران رقم بزنند. سالگشت انقلاب بهمن، خروش مجاهدان، مبارزان، شورشگران و شیفتگان آزادی را به اوج میرساند که زنده باد انقلاب. صدایشان از همیشه پرطنین‌تر است که برهم زدن نظم کهنه و ارتجاعی و برپای یک جامعه عادلانه و دموکراتیک حق است، واقعی است و امروز از هر زمان دیگر ضروری تر است و خروششان همان سخن مسعود است که انقلاب بهمن نه مرده، نه خاکستر شده و نه از بین رفته است، بلکه همچنان سرسخت و شعله‌ور و فروزان در رگ‌های نسل انقلابی ما جریان دارد. بهمن به یاد یاران، آتش بر این قاتلان. بهمن به یاد یاران، آتش بر این قاتلان. در سالگرد انقلاب ضد سلطنتی همه خونها و رنجهای 45 ساله رو با تجدید سوگندهامون بر سر این پیمان مقدس گرامی می‌داریم که انقلاب دموکراتیک مردم ایران را به هر قیمت ممکن به پیروزی خواهیم رساند. و درودهای بیپایان ما به پیشتازان و راهگشایان آن انقلاب، حنیف و محسن و بدیع زادگان، احمد زاده و جزنی و پویان و پاک نژاد و روح راستین انقلاب ضد سلطنتی پدر طالقانی که رو در روی دزد بزرگ قرن خمینی دجال رنج و خون انقلابیون رو راهگشای انقلاب بهمن دانست. درود همه ما به مسعود که از آغاز بر مرزبندی بین انقلاب و ارتجاع و آزادی و استبداد پای فشرد و در نخستین سخنرانیش بعد از آزادی از زندان شاه با خروش پیروز باد انقلاب دموکراتیک ایران سمتگیری جنبش آزادی مردم ایران را ترسیم کرد و تا امروز برای این هدف، یعنی برپای یک جامعه دموکراتیک، مبارزه سترگ با استبداد مذهبی را به پیش برده است. مسعود رهبر ما، پیروزی از آن ما. مسعود رهبر ما، پیروزی از آن ما. و سلام بر اشرف موسی، فدیه های عظیم مردم ایران در آستان فرشته آزادی. و سلام بر عاشورای مجاهدین در 19 بهمن سال 1360 و آن قهرمانانی که تا آخرین قطره خون جنگیدند و سنت سرخ فام مقاومت به هر قیمت را بنیاد نهادند. بر همه آنها درود. آن سیلاب عظیمی که در دهه 50 ایران را در نوردید و دیکتاتوری شاه را سرنگون کرد، در تمام این 4 دهه یک سره در خروش بوده و فروکش نکرده است. از قیام 30 خرداد، نبردهای مجاهدین در دهه 60، نبردهای درخشان ارتش آزادی بخش، عملیات فروغ جاویدان، سلسله قیامهای بزرگ دهه 70
پایداری 14 ساله اشرف و لیبرتی، قیام 88 و سلسله قیام‌های ظفرنمون از سال 96 تا امروز که هیچ جایی برای بقایای شاه و ریزشی‌های شیخ باقی نگذاشته است. آنچه اثبات شد حقانیت و اصالت جایگزین دموکراتیک یعنی شورای ملی مقاومت است که از 4 دهه پیش مرزهای جبهه خلق را در برابر شاه و شیخ استوار کرده است و آنچه مایه افتخار شد شکست ناپذیری خلق قهرمان ایران است با کاروان بی انتهای شهیدان و سربدارانش، با ایستادگی زندانیان بیشمارش، پایداری مادران بزرگمنش و والایش و در رأس همه عزیز مجاهدین مادر رضایی های شهید که در ساموز یک خلق شده است. قسم به خون یاران ایستاده ایم تا پایان، قسم به خون یاران ایستاده ایم تا پایان. در این 45 سال بر جامعه و کشور ما مصائب بسیاری رفته است. شکنجه صدها هزار زندانی سیاسی و زندانی قیام، کشتار 120,000 تن از رشیدترین فرزندان ایران از جمله قتل عام 30,000 مجاهد و مبارز، جلای وطن 6 میلیون ایرانی، ویرانی کشور، فقر و گرسنگی توده‌های میلیونی و داغ و فراق بیشمار. در برابر این همه تلخی و فاجعه دو رویکرد وجود دارد. یکی پریشانی و افسردگی و ناامیدی است و دیگری مقاومت و رزم هرچه جانانه تر. مقاومت ما سربلند است که همین راه پرشکوه را در پیش گرفته و نهادها و بنیادهای مبارزه‌ای با پیروزی محتوم را ساخته است. با شورای ملی مقاومت، ارتش آزادی بخش ملی، شورای مرکزی مجاهدین، با مجاهدان آزادی و کانونهای شورشی و پیریزی ایران آزاد فردا با یک برنامه دموکراتیک از طرح جدای دین و دولت و طرح آزادی‌ها و حقوق زنان تا خودمختاری برای ملیت‌های ستمزده ایران و یک طرح دموکراتیک برای انتقال قدرت به مردم ایران. هموطنان، امروز همصدا با شما و همراه با تظاهرات و اجتماع شما در برلین و پاریس و سایر کشورها آمدیم بگوییم قیام مردم ایران با وجود همه خونه‌هایی که در آبان سال 98 و قیام سال 1401 از پیکرش جاری شد آماده برخاستن است. با فداکاری کانونهای شورشی، شعار مرگ بر ستمگر چه شاه باشه چه رهبر در قیام 1401 همه گیر شد و نشان داد که این جنبش 10 بار پرتوانتر از گذشته، 10 بار پیراسته تر از همیشه نسبت به آلودگی‌های شاه و شیخ و 10 بار مصممتر از همیشه برای سرنگونی رژیم آخوندی است. مرگ بر ستمگر چه شاه باشه چه رهبر، مرگ بر ستمگر چه شاه باشه چه رهبر، مرگ بر ستمگر چه شاه باشه چه رهبر. رخدادهای بزرگ و بعضاً بی سابقه در ماه‌های اخیر روند سرنگونی این رژیم است. این اعتراضها و اعتصابها که هر روز از سراسر ایران می جوشد صدای پای انقلاب است. به فعالیت‌ها و عملیات کانونهای شورشی، به قهرمانی این
شورشگران فداکار بنگرید. این از جمله مهمترین برآمد آمادگی انقلابی جامعه ایران است. چه نشانه‌ای از این واضح‌تر که آتشفشان انقلاب ایران در آستانه فوران است. بله، انقلاب در راه است. به ترس خامنه‌ای و همدستان اندکش نگاه کنید. پی در پی اعدام می کنند، چشم در می آورند و دست و پا می برند تا مانع برخاستن قیام ها شوند. اما انقلاب در راه است. راستی بیش از هر چیز درماندگی آخوندها را در کجا می توان دید؟ در همین محاکمه پرسر و صدا که برای مجاهدین برپا کردند. دارند نبرد و قیام و عزم تاریخی یک خلق برای تغییر سرنوشت را محاکمه می کنند. اما انقلاب در راه است. به آنها می گوییم در آن کیفرخواست هزاران صفحه‌ای‌تان علیه مجاهدین بزرگترین جرم‌های رهبری مجاهدین و مقاومت ایران علیه حاکمیت ضد بشری خمینی و خامنه‌ای را ننوشته اید. راهبر مقاومت نسل‌های پی در پی از جوانان آگاه و رزماور را تربیت کرد و به میدان آورده برای نبرد با استبداد مذهبی. آیا این جرم است یا افتخار است؟ کدام؟ ما نسل‌های پی در پی از دختران و زنان به جان آمده را به شورش علیه ستم و تحقیر و نابرابری برانگیختیم تا راهبری نبرد با این رژیم زن ستیز را به دست بگیرند و به این جرم افتخار می‌کنیم. جرم ما این است که بیش از 4 دهه پرچم سرنگونی تمامیت رژیم را بر دوش گرفته ایم و این پرچمی است که بر ویرانه‌های ولایت فقیه به اهتزاز در می آید. بله، ما به این و صدها جرم دیگر در نبرد با رژیم ضد بشری آخوندی برای آزادی و رهایی مردم ایران افتخار می کنیم. هر بار آخوندها نمایش انتخابات برگزار می کردند، اما حالا دارند نمایش احتضار برگزار می کنند و همچنان که مسعود گفته است در این رژیم جای انتخاب نیست، زمان انقلاب است و مردم ایران با صدای بلند میگویند که نمایش انتخابات شعبده بازی خامنه‌ای است. رأی مردم ایران سرنگونی رژیم ولایت فقیه است. رأی مردم ایران پیروزی انقلاب دموکراتیک است و قطعاً محقق خواهد شد. هموطنان عزیز، خامنه‌ای برای گریز از قیام ایران به جنگ افروزی در منطقه رو آورد، اما غیر ممکن است که از این جنگ نمدی برای عمامش بتواند جور کند. اگر این رژیم در کار نبود، امروز سرتاسر منطقه در آتش جنگ نمی سوخت. اونچه که سالهای سال تنها مقاومت ایران می گفت، امروز همه به چشم می بینند که سر مار جنگ افروزی و تروریسم در تهران است. در داخل ایران نیز خامنه‌ای با همدستی آدمخوارانی همچون رئیسی و اژه‌ای آشکارا
کابینه اعدام و قتل عام سازمان داده اند. اعدام 860 نفر فقط در سال گذشته، صدور حکم اعدام برای هزاران نفر در زندانهای مختلف و قتل پی در پی کولبران و سوختبران مظلوم در کردستان و بلوچستان و جوانان آسی در سراسر کشور. در این مدت البته جوانان شورشگر با هدف قرار دادن مراکز جنایت رژیم پاسخ مردم ایران به این اعدام‌ها را داده اند و باز خواهند داد. همه ایرانیان به ویژه جوانان شورشگر را به کارزار لغو اعدام فرا می‌خوانم. کارزار سراسری برای مقابله با اعدام روزانه جوانان، برای مقابله با خامنه‌ای، این ضحاک ماردوش زمانه، برای برپایی اجتماعات اعتراضی در برابر زندانها، تظاهرات و قیام در سراسر ایران و اعتراضات بیوقفه در سراسر جهان. این همان جنبش سراسری برای سرنگونی رژیم ولایت فقیه است. این روزها در سطح بین المللی می‌بینیم که سیاست مماشات به مفتضحانه ترین شکل شکست خورده است. خوشبختانه صاحبان وجدان‌های بیدار در جهان امروز راه صحیح را یافتند. به بیش از 500 نماینده پارلمان در آلمان، از جمله 180 نماینده پارلمان فدرال درود می‌فرستم. اونها در بیانیه مشترکی از جامعه بین المللی خواستند در تلاش برای تغییر در کنار مردم ایران بایستند. شمار این قانونگذاران که امروز از اروپا تا آمریکا و کانادا و استرالیا با خواستهای مشابهی در کنار مردم ایران ایستاده اند، به 4000 پارلمانتر از 41 کشور جهان رسیده است. به همه آنها درود می‌فرستیم. درود، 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 درود. و در سالگرد انقلاب ضد سلطنتی با شهیدان و با تمام دلیران و زحمتکشان رزم و انقلاب در 4 دهه گذشته برای نبرد تا سرنگونی استبداد مذهبی در ایران تجدید عهد می‌کنیم. عزم مردم و مقاومت ایران، اراده جوانان، زنان و شورشگران بر پیروزی انقلاب دموکراتیک ایران است و این قطعاً محقق خواهد شد. سلام بر مردم ایران، سلام بر آزادی، درود بر همه شما.